الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة. بحث امروز ما درباره این است که غرب و کفار خواهران مسلمه مایان را چگونه فریب میدهند و دین اسلام را برایشان بد نشان میدهند و ظالمانه معرفی میکنند. برادران و خواهران گرامی، یک از چلو و نیرنگ غرب و کفار این است که میخواهند خواهران گرانی قدر مایان را فریب بدهند، آن به نام آزادی و متساوی بودن زن است با مرد. خواهران گرامیم، گوش کنید، اسلام در میان زن و مرد به متساوی و برابر بودن قائل است. هیچ شخصی ثابت کرده نمیتواند که اسلام این را قبول نداشته باشد، چرا که اسلام بار بر برای منط عدل و انصاف و برابری را امر میکند. اما افسوس کسایی که سخن از برابر و از متساوی بودن میزنند، بیچاره ها نمیدانند تساوی چه معنا دارد. متساوی بودن یعنی چی؟ اینها معنای تشابه را به تساوی کار بردند. شنوندگان گرامی، یکی تساوی بودن یعنی برابر بودن است و دیگر تشابه یعنی مشابه بودن است. تساوی یعنی چی؟ یعنی ارزش و حق انسانی زن و مرد هر دو برابرند. تشابه یعنی همه چیزشون یکسان و مثل هم باشد. خواهر گرامی هم گوش بگیر، اسلام ارزش انسانی و زن و مرد را برابر می‌داند، اما نمیگوید که زن و مرد در همه چیز کاملا یکسان و مشابه اند. هر دو در انسانیت و کرامت و پاداش مسئولیت در نزد الله ارزش دارند، اما این که زن و مرد از هر نگاه دقیقا مثل هم باشند، این را اسلام نمیپذیرد. در این حکمت دارد، انشاءالله آن را بیان میکنیم. مثلا در عبادت، ایمان و تقوا و رسیدن به بهشت زن و مرد برابرند، چرا که الله میفرماید ان اکرمکم عند الله اتقاکم، یقینا گرامی ترین شما در نزد الله پرهیزگارترین شماست. در دیگر جا میفرماید که من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فاولئک يدخلون الجنه، و کسی که اعمال شایسته انجام بدهد، اگر که آن زن است یا مرد، آن مؤمن است و در جنت داخل می شود. اما از نگاه جسمی و احساسات و بعضی مسئولیت های خانوادگی و بعضی در احکام میان زن و مرد تفاوت های قرار داده شده است در اسلام، چون تبعیت و وظایفشان کاملا یکی نیست. مثلا مادر شدن مخصوص زن است، اما نفقه و مسئولیت مالی بیشتر به مرد گذاشته شده و در عوض و اسلام برای زن احترام، امنیت و حقوق خاص داده است. شاید در ذهن بعضی از خواهران جذباتی ما سوال پیدا شود، آن این که اسلام خود در میان زن و مرد چرا تفاوت گذاشته؟ این خود به ارزش و کم شماریدن زن است. جواب خواهر عزیزم، بیدار شو، تفاوت به معنای کم ارزشی نیست. گاهی مردم فکر میکنن اگر دو چیز متفاوت بود پس یکی کمتر است، کم ارزشتر است، در حالی که چنین نیست. به خاطر که من برای شما دو مثال ساده ذکر میکنم. اول، مثلا قلب و مغز هر دو مهمند، اما کارشان فرق دارد، تفاوت دارد، اما هیچ کدام اینها به ارزش نیست. زن و مرد هم چنین اند، مکمل یکدیگرند، نه رقیب یکدیگر. دوم، مثلا پدری که میخواهد دارایی اش را بین فرزندان تقسیم کند، شاید به هر فرزند چیزی بدهد که مناسب استعداد و توانایی اوست. این فرق گذاشتن به معنای به ارزش دانستن یکی نیست. خلاصه این شد که اسلام به زن و مرد با نگاه عدالت و حکمت مینگرد، نه تحقیر زن و نه نادیده تفاوت‌های طبیعی. من انشاءالله روز دیگر در این باره بحث میکنیم کدام خواهرانی که طرفداری از حقوق بشر یا از آزادی و از تساوی بودن میکنند، من نشان میدهم که این مردم حقوق بشر، شما خواهران گرامی، امرا از کدام قرن در لیست انسانیت شناختند.
باز میفهمید که اسلام به زن چقدر حق داره و حقوق بشر چقدر حق داره است. تا دیدار دیگر و آخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.